خدمت شما جناب دکتر کیانزاد، جناب ارجمند، جناب بهرامی عزیز. ما باز هم دور هم جمع شدیم و امروز این گفتگوی سیاسی هفته رو با هم در کنار هم آغاز میکنیم. من درود میگم از اینجا به هم میهنان عزیز در ایران و در هر کجای جهان، مخصوصا اونهایی که در اون ایران، ایران بزرگ ما، ایران زیبا و ایران عزیز ما، به زندان واقعا بسیار بدی دچار شده، به زندانی دچار شدن که یک ایل، یک قوم تبهکار اون رو تشکیل داده، ترتیب داده و هنوز هم دست نمی کشه از تبهکاری هاش. عرض کنم خدمت دوستان، این روزها مهمترین خبری که فعلا در تمام دنیا پخش شده این مسموم شدن یک حقوقدان، سیاستمدار، منقد سیاسی اقتصادی پوتین، رئیس جمهور روسیه است، به نام الکسی آناتولیویچ ناوالنی. این مرد که حدود 42 سال داره، بسیار فعال و روز پنجشنبه 20 اوت با خوردن یک چای در فرودگاه دچار بدحالی شد، مسمومیت، و به حال اعما رفت. یعنی مشخص است که ایشون رو با اون چای، در اون چای چیزی ریختند و مسموم کردند، کاری که در حقیقت این روزها در روسیه، در ایران، در کشورهای در واقع دیکتاتوری برای این که بتونند اون اپوزیسیون رو، سران اپوزیسیون رو حظر فیزیکی بکنند، این روش رو به کار می‌بندند، اونها رو مسموم می‌کنند با مواد، با داروهای مسموم کننده، یا اینکه با مواد در حقیقت رادیواکتیو که دچار واقعا مرگ میکنه مقدار زیادش. به هر صورت این باعث تاسف، این مرد، مرد بسیار فرهیخته است که بسیار از نظر اپوزیسیون این در از سالهای 2011 به بعد برای اون اعتراضات جمعی در روسیه بر علیه پوتین و در بر علیه اون اولیگارشی حاکم در روسیه، اون دوست ها و اون قاچاقچی ها و اونایی که در واقع در حال چپاول اموال و تمام ذخایر روسیه هستند بود و به این ترتیب این رو سعی کردند که حظر فیزیکی بکنند. البته ایشون رو در 21 که یعنی دیروز با هواپیما آوردن به آلمان که در آلمان معالجه بشه، ولی معلوم نیست که به این چه مسمی دادن. آیا واقعا اگر زنده هم بمونه آیا بتونه همون قدرت رو داشته باشه، همون نیروی مغزی رو، نیروی در واقع مبارزه رو داشته باشه یا خیر؟ من در هر صورت این موضوع، از این موضوع بسیار تاسفم و این کار رو هم جمهوری اسلامی در خارج از ایران در برون مرز انجام میده، در درون مرز هم همچنین در زندان ها و در برون مرز سعی میکنه که در حقیقت حظر فیزیکی بکنه از سران اپوزیسیون. بنابراین سران اپوزیسیون باید خیلی خیلی مواظب باشن، باید دقت کنن کسانی رو که نمیشناسن یا حتی اونایی هم که میشناسن. معلوم نیست که این حکومت کثیف، این قوم تبهکار و این سازمان امنیت و این میخوام بگم افرادی که مزدور اونها هستن چه برنامه‌ای دارن و چه میکنن. مطلب دیگری که در حقیقت خیلی اهمیت داره، این رژیم آخوندی برگزاری عزاداری ماه محرم رو شروع کرده و این خیمه شب‌بازی در حال انجامه. این خیمه شب‌بازی ملاها که حدود الان 400 سال ملت این رو با اون مشغول کردن، ملت ایران رو مشغول کردن و با حسین حسین گفتند و سینه زنی و خمه زنی و زنجیر زنی و با خورشت قیمه دادن و با این کارهای میخوام بگم مردم فریب، عوام فریب سعی میکنن مردم رو با اون خرافاتی که به خودشون میدن مرتب در حرکت نگه دارن و این وضعیت رو ادامه بدن. البته این آخوند احمد خاتمی که دوستان همه میشناسن، این فرد واقعا نادان و روانی، مراسم عزاداری ماه محرم رو که یک خیمه شب‌بازی واقعیه برای این آخوندهاست و با اینکه در ایران عفونت کرونا به شدت داره واقعا مردم رو از بین میبره، ایشون گفته که این فرد، اونایی که میخوان این عزاداری ها رو تعطیل کنند، اونها مخالف رژیم هستن، مخالف نظام هستن، ضد انقلابن و محکم ما در مقابلشون خواهیم ایستاد.
و این مجالس عزاداری سرمایه های اصلی نظامه، سرمایه های اصلی آخوندهاست. یعنی آخوندها با این عزاداری ها، با این خیمه شبازی ها تونستن سالها مردم رو واقعا به بیراهه ببرن. امیدوارم که مردم ایران به این نتیجه رسیده باشند که این حکومت، این آخوندها هیچ گونه نظر مساعدی با ملت ایران ندارن. اینها در واقع کارشون فقط و فقط پر کردن جیب‌های خودشونه و نابودی فرهنگ ایرانی، نابودی ملت ایرانه، نابودی سرمایه‌های ملی ماست، نابودی کلیه آبها و کوه‌ها و دشت‌ها و همه چیز رو اینا دارن در حال نابودی هستن. اونچه هم که نابود نمیشه زیبا هست، اونها رو هم وقفی کردن که زیر بال خودشون بگیرن و میگویند اینها از زمانهای بسیار گذشته وقف شده بوده و اینها مال آخوندهاست، اینها مال ملاهاست، باید بر اونها سلطه داشته باشن و هر کاری میخواهند بکنن. البته مطلب دیگری که الان واقعا اهمیت بسیار زیاد داره اعتصاب هاست در ایران. این اعتصاب ها در حال افزایشه و کم کم گسترده میشه و الان ما میدونیم که کارگران نیشکر هفت‌تپه 69 روز اعتصاب رو یا 70 روز اعتصاب رو در حال گذراندن هستن و اونا مقاومت میکنن در مقابل این رژیم و این رژیمی که میخواد اعتصاب ها رو بشکنه و سعی میکنه که اعتصاب اونها رو شکسته باشه و سعی بکنه که اونها رو دوباره بکشه به طرف دیاره که دوباره به کار انجام بشه، کار مشغول بشن، کاری که در حقیقت حقوقی بهشون داده نمیشه و اون امکاناتی که براشون باید فراهم بشه نیست و باید به صورت بیگاری، به صورت برده برای اون حاکمان جمهوری اسلامی و اون کسانی که مالکیت این نیشکر هفت‌تپه رو گرفتن انجام بدن. خب این واقعا نظام کثیف با این سیستم فاشیستی که درست کرده، این اولیگارشی مافیایی که درست کرده، قدرت و ثروت رو تقسیم کرده. یعنی الان ما می‌بینیم که قدرت دست یه نفر نیست. درسته که خامنه‌ای خائن و کثیف هر چه میگوید میگوید این رو خدا گفته باید انجام بشه، ولی که هر کدوم از این آخوندها، این امامهای جمعه، هر کدومشون برای خودشون یک تاج و تختی دارن و در هر شهر و ده و در هر گوشه ایران یک بساط امپراتوری خودشون رو باز کردن و این اولیگارشی در این به این صورت ثروت‌های ملی ما رو داره جذب میکنه، داره هضم میکنه، داره از بین میبره و این قدرتی که اینها گرفتن با این قدرت سعی میکنن سرکوب ها رو بیشتر بکنن. من از جناب دکتر گیانزاد خواهش میکنم که میکروفون رو در اختیار بگیرن و جناب عالی نظریات خودتون رو در موارد مهمی که وجود داره ابراز بفرمایید. میکروفون در اختیار شماست جناب دکتر. با درود بر دوستان عزیز و همرزمان عزیزم در این نشست و همچنین درود بر ملت آزاده ایران، مردم ایران در درون و برون از میهن عزیزمون ایران زمین. خب جناب دکتر آبار اشاره داشتن بر این شخصیت سیاسی و دلاور در روسیه نابالنی. دوستان میدونن که 5-6 سال پیش یکی از مخالفین پوتین رو در لندن با مواد رادیواکتیو کشتن. یه مدتی در بیمارستان بود، همه کوشش ها بی نتیجه ماند و پیش از این نوالنی هم یکی دیگه از شخصیت هایی که شوربختانه نامش رو در خاطر ندارم، چند سال پیش نزدیک کاخ کرملین وقتی که ایشون از یه رستوران بیرون اومده بود از پشت با تیر زدند و کشتند. خب شکی درش نیست، پوتین یه جنایتکاره و یک شخصیت امنیتی در تمام طول درازای زندگیش بوده. حد کم بیش از 14 سال در آلمان شرقی اونجا برای کاگبه کار میکرده و اکنون هم به هر حال به حکومتگران در ایران درس میده. اما دوستان ایرانی
ما شک نیست که همواره میبایست به یاد زندانیان سیاسی باشیم و از زندانیان سیاسی که پیش آهنگ مبارزات ملت ایران بودند و به هم حسابم هست که چند هزار زندانی سیاسی در سیاهچال‌های جمهوری اسلامی به سر میبرند و از سوی دیگر هم خب شکی نیست که باید نام آوران و این دلاوران رو همواره ما به زبان بیاوریم. خب در این میان بایستی گفته بشه کسانی که مردم میشناسن، نه تنها در درون کشور بلکه از نظر جهانی، سازمان‌های دفاع از حقوق بشر، بانو نسرین ستوده، و در این میان آگاهی یافتیم که فکر میکنم دخترشون مهر آور رو هم دستگیر کردند برای اینکه بانو ستوده رو زیر فشار بذارند دست از اعتصاب قضایی کرده برداره. همچنین در این رابطه باید از منوچهر بختیاری سخن به میان بیاوریم که ایشون رو هم اکنون باید گفت بعد 5-6 هفته است دوباره گرفتنش، و منوچهر بختیاری خیلی روشن و صریح گفته همون چیزایی رو که به حال مردم ایران میگوین، همون چیزایی رو که اشاره در واقع جناب دکتر آوار کردند که میگوین اونایی که در رابطه محرم و سفر و این بازی ها رو که اینها هر سال به راه میاندازند ضد انقلاب هستن. بله خیلی ساده من میگم ضد انقلابم، ساده سالیان درازیست که میگویم ضد انقلابم و ضد جمهوری اسلامی. دوستانی که در اینجا نشستن ضد جمهوری اسلامی هستند و تمام سعی و کوشش ما در واقع چیزی جز این نیست که بتوانیم این نظام نکبتبار اسلامی رو سرنگونش کنیم. خیلی روشنه، این رو هم خودتون میدانید، نظامی که خیلی ساده این جناب همین رهبرشون ببینید چقدر احمقانه نابخردانه آمده میگه که به مخالفین بیایید به ایران و مجازاتی رو که قانون برای شما میگذارد و عدالت میگذارد، یعنی خجالت نمیکشه، شرم و حیا نداره، عدالت آخه تو این سیستم در این 41 سال گذشته وجود داشته، دادخواهی وجود داشته، و میگوید که با پای خودتون بیایید و مجازات ها رو تحمل بکنید، که اشاره میکنه که این مجازات ها هم اعدام میتونه باشه و هم به سوی دیگری برای این که خیلی ساده از عذاب الهی و نقمت الهی خود رو نجات دهید، یعنی خیلی ساده جهنم و بهشت و این بازی ها رو. آخه یک آدمی که خودش رهبر نه تنها جمهوری اسلامی میدانه بلکه شیعیان جهان میدانه، این حرفای مزخرف از دهنش در واقع در میاد. مگه دیوانه شدن اونایی که مخالفت، مگه که بیان خیلی ساده به کشور و در واقع بگن بله مخالفتون هستیم و بعد هم شما مجازات اعدام غیر. خب این مزخرفات هست دوستان، لابد در این و هم میهنان عزیزمون، یعنی میخوایم بگوییم که چه سیستمی، چه شیوه ایدئولوژی که یا به اصطلاح اندیشه وری اسلامی در این 41 سال گذشته بر ملت ایران، مردم ایران حکومت کرده. یکی از این امام جمعه های شهر اردبیل گفته وقتی آب میخورید سه دفعه بگید بسم الله الرحمن، بسم الله بگید. چرا؟ من نمیدونم دوستان شنیدند یا نه، ولی باید پخشش کرد. چقدر اینا احمق هستند، چقدر نادان هستند. یعنی شرم انسان داره که اینها رو بیان بداره. دیگه به خاطر این که جن در این آب وجود داره، جنش هم اینه که دوتا هیدروژن، یکیش هم اکسیژنه،
یعنی اینا ست جن هم، بنابراین باید بسم الله گفت که این جن ها عرش باید بیرون برن. خب اون آبی که دیگه هاتفای و او توش نباشه دیگه آب نیست. بنابراین اینها باید داستان هایی است که اینا تعریف میشه در رابطه با محرم و سفر هم جز این در واقع نیست. هفته پیش اشاره کردیم که آقای روحانی اومد چه گفت. بله ایشون هم گفتن بله عزاداری باید انجام بگیر و بعد هم از نعماتش برخوردار بشید. حالا اومده وزیر خارجه آقای محمد جواد ظریف، ایشون اومده یه سری مزخرفات و به گونه پیام برای ملت ایران که حالا مشغلش زیاد بوده تا حالا نتونست با ملت ایران سخن بگوید، حالا میخواد بیاد سخن بگه و این که از قدرت جمهوری اسلامی سخن به میان بیاوره و این که بر روی آمریکا رو شکست دادن و بعد هم میگوید که برید دنبال عزاداری محرم و نه اینکه عزاداری محرم فقط بیرون باشه، میگه خانه هاتون رو به حسینیه تبدیل بکنید. آخه مرد نامرد باید بهت گفت، تو خجالت نمیکشی؟ دو سوم مردم ایران زیر خط فقر به سر میبرن، هیچی ندارن، تو احمق دیوانه جاهل میای به مردم میگی توی خونه هاشون حسینیه برقرار بکنن، تو سرشون بزنن، از کجا بیارند؟ تو و امثال تو که در واقع کشور رو غارت کردید، دزدی های میلیونی و میلیاردی کردید دارید. خب خودتون برید و خانوادتون حسینیه بگیرید، حقیقت که دلتون مخواد بکنید. اما به تو میخندن، مردی که در آمریکا که تو اجازه دادن به تو برید تو اون سرزمین و درس بخونی. و در این روزها هم ما دیدیم دوستان گرامی، من نمیدونم در واشنگتن بود در نیویورک بود، بساط محرم و عزاداری و این حرفا رو راه انداختن. من نمیفهمم که چطور این مقامات حکومتی یا شهرداری چطور اجازه میدند که این بساطی رو که خنده آوره، یعنی باید ببینیم که آمریکایی‌ها که این بازی ها رو اونجا دیدن و که یه عده تو سرشو میزنن، تو سینهشو میزنن و اینا چه جانورانی در واقع هستن. و بعد هم چرا اجازه میدن اینا تو این کشور بمانند؟ اینا مسائلیست که از چشم بگوییم که اپوزیسیون جمهوری اسلامی به گونه ای هم به دور مانده. یعنی در درازای این دهه های گذشته یکی از وظایف ما این بوده که باید شناسایی کرد اینا رو، باید کوشید و دید چگونه میشه اینا رو در واقع از صحنه بیرون انداخت و اینه که این کارها در واقع انجام نگرفته و شرم‌آور این صحنه ها رو ما ببینیم. در همین روزها هم باز، یعنی هرچی آدم بخواد در این رابطه سخن بگوید، این آقای حسن عباسی آمده و سخن میگوید، میگوید پنج شرط گذاشته که با آمریکا، یعنی چگونه ما میتوانیم روابط برقرار بکنیم، که دو تا از این شرطاش یکی اینه که رباخاری رو تو آمریکا، یعنی دخالت در اقتصاد رو تو این مملکتی که خودتون درست کردید 41 ساله شما دلال بازی و رباخاری و همه اینا رو دارید در اسلام، کشور اسلام عزیز عرض شود که خودتون، اون وقت بعد یکی از شرطاش اینه. و شرط دیگرش، نمیدونم دوستان شنیدن یا نشنیدن، شرط دیگرش اینه که باید اسلام رو بپذیرن، یعنی مردم آمریکا اسلام رو بپذیرن و پرچم اله الله رو روی کاخ سفید بالا ببرن. و بعد میگه وظیفه ما شیعیان دوازده امامی این است که تا هنگامی که جهان رو اسلامی نکردیم نباید خاموش بنشینیم. خب دیگه ببینید این مقصد توش در واقع چه میگذره.
سخن دیگر این است که بله من در رابطه اشاره هم بکنم از منوچهر بختیاری و سخن از جناب نوریزاد و شعله سعدی و دیگرانی که به حال همه زندانیان سیاسی که در سیاهچال ها به سر میبرند باید سخن به میان آورد. و یکی از مسائل دیگری که من کوتاه اشاره میکنم، به ویژه در این هفته‌هایی که از انقلاب مشروطیت که 114 سال ازش میگذرد، خب هفته گذشته من یک اشاره‌ای در این رابطه در واقع داشتم که سخن از این به میان آورده میشه که انقلاب مشروطیت رو، یعنی مشروطیت رو به گونه‌ای توجیه و تعریف میکنند که خب همه اون کسانی که بریشه در رابطه بگوییم با جنبش هایی که در ایران همین 41 سال گذشته، همه کسانی که در درون و برون از کشور ما، یعنی خیلی ساده همین مایی که اینجا در این نشست هم نشستیم، ما مشروط خواه هستیم. مشروط خواه یعنی به هر روی کوتاه باور به یک سیستم قانون مدار و مردم مدار، سیستمی که به هر حال از سوی مردم ایران با رأی آزاد مردم ایران در واقع انتخاب بشه و حکومت بکنه. اون وقت مشروطه رو میخواهند به گونه ای تعریف بکنند به اون خودمندر بیاوری که در واقع این مشروطه فقط در یک بگوییم ریل، روی یک ریل حرکت میکنه. یعنی خیلی ساده مسئله پلورالیسم، مسئله این که باید احزاب سیاسی، گروه ها و سازمان های سیاسی در واقع به وجود بیان و بعد هم به ویژه در رابطه با آنچه که در فردای آزاد ایران این اپوزیسیون فرق نمی کنه در درون و برون از کشور به این نتیجه سرانجام رسیدن، گوشاتون رو باز بکنید، پنبه گذاشتید تو گوشاتون، خیال میکنید که هنوز هم این بازی های اختلاف آفرین وجود داره؟ نه خیر، ما همیشه میگوییم همه اون مخالفین راستین جمهوری اسلامی اینها به این نتیجه رسیدند امروز که مسئله جمهوری خواهی و مسئله عرض شود که مشروطه پادشاهی امروز دیگر اختلافی اونها با هم ندارند. چرا در این میان این شناخت به وجود آمده که سرانجام میبایستی امروز اولویت بر کناری جمهوری اسلامی باشه؟ در فردای آزاد ایران این رو باید هزار بار گفت، باید مرتب گفت که مردم خودشون اگر فضای آزادی به وجود آمد بتوانند پای صندوق های رای بروند و بگویند که چه میخواهند. این اون مسئله اساسی است. بنابراین در اون هنگام این که بگویند چه میخواهند در واقع پاسخش این نخواهد بود. اگرم به حال کسانی هستند که مخالف هستند، اما احیانا میگویند خب اگر که مردم رای دادن به جمهوری اون وقت بعد من پس اونجا نمیمونم. نه خیر، این دموکراسی نیست. دموکراسی برداشت از دموکراسی، یک صحبت دیگه هم این است که کسانی فکر میکنند مثل برادران لاریجانی که میگویند تاریخ مثل این که کشور ایران از اسلام آغاز شده. نه خیر، به هیچ وجه. تاریخ زندگی ملت ایران هزارهایی ازش گذشته، نه 1400 سال، 1200 سال. بنابراین مسئله امروز ما این است که نخست بتوانیم به این دوران سیاه و تاریک تاریخ زندگی ملت ایران هر چه زودتر پایان بدیم. شرم‌آوره. من دیدم یک کلیپی در آذربایجان باید باشه که از عزاداری محرم استفاده کرده و یک آذربایجانی میاد میگه ما بی غیرتیم که در برابر ظلم و ستمی که بر ما روا داشتند به پا نمیخیزیم. اگر هم خیلی ساده از محرم و یا اون کسانی که میگن بله
امام حسین و دیگران برای دفاع از بگوییم که حق و داد و مبارزه کردن. خب اون مسلمان هایی که طرفدار این حکومت هستند اگر این چنینه و باید مخالف این حکومت بشن که پدر مردم در این 41 سال در واقع در آوردن. بنابراین نخیر، دموکراسی و مشروطه، میگه مشروطه، یک ریل روی یک ریل حرکت نمی کنه. ریل ها در واقع بسیارند و اون یعنی اینکه احزاب سیاسی بتوانن به وجود بیان، سندیکاهای سیاسی بتوانن به وجود بیان و آزاد در واقع بتونن در واقع کار بکنن، اون چیزی که در این 41 سال گذشته و شکی وجود نداره. اینم سخن واپسین رو من بگم، معلومه که رهبری وجود داره در مشروطه. احزاب وقتی به وجود آمدند به هر روی یک نقطه اتکا میباید وجود داشته و اون نقطه اتکا همینطوری که ما میبینیم ازش سخن به میان آوردیم. شکی نیست که نسرین ستوده، منوچهر بختیاری، نوریزاد ها، شعله سعدی ها و بسیاری افراد، شاهزاده رضا پهلوی خیلی ساده بسیاری بهش باورمند هستند، باور دارن، درستش هم میره که باشند، اینا رهبران سیاسی هستند و بیان بگن که نخیر رهبری رهبر درست میکنم و این رو هم باید گفته بشه. نه خیر، رهبر رهبران تفویض رهبری نیست که خیلی ساده بیان بگن که آقای ایکس تو افعادا رهبر نشو. رهبران خود در واقع اونم به خاطر دلاوریشون، بنابراین دلاوری نسرین ستوده و این زنان و مردان آزاده و دلاوری که در سیاست‌های جمهوری اسلامی به سر میبرن اینها رو رهبر کرده و درست شم همینه. سپاسگزارم، من تمام. سپاس از شما جناب دکتر کیانزاد، کاملا درست فرمودید. ما مرتب فریاد میزنیم زندانیان سیاسی باید آزاد بشن، حکومت میگه ما زندانی سیاسی نداریم، اینا زندانی امنیتی هم. یعنی هر کسی که در داخل ایران دهنشو باز کنه و بگه که من این جمهوری اسلامی رو نمیخوام، این خامنه ای رو نمیخوام، ما در پی آزادی و دموکراسی هستیم، اینها میشوند در واقع امنیتی. یعنی امنیت این گروهی که به عنوان تبهکاران سیاسی و اجتماعی و اقتصادی در ایران دارن حکومت میکنن به لرزه میفته. یعنی اینها میلرزند وقتی که مردم به خیابان ها بیان و بگن ما شما رو نمیخواییم، برید کنار، بگذارید مردم کارها رو به دست بگیرن، حاکمیت مال مردم، حاکمیت پارلمانی مردم. ولی اینها گوش رو به این حرف بدهکار نیست، میکشند و میزنند و زندانی میکنند. اخیرا یک توییتی من خوندم که فردی نوشته بود، فرد مبارزی هم از در ایران، که من رو به خاطر این که اعلام کرده بودم شمع روشن کنید برای کشته شدگان هواپیمای اوکراینی به 4 سال زندان محکوم کردن. 1 سال زندان هم دادن برای من به خاطر این گفتم آدم نکشید. اگر میگفت اعدام نکنید من فکر کنم اعدامش میکردن، چون اینها گفتن که اعدام حکم قرآن است، هر کسی این رو نفی کند در واقع خلاف قرآن صحبت کرده و مرتد است، باید کشته بشه. ببینید ما در قرن 21 با چه خیلی از احمقهایی، دیوانههایی، بیشورهایی روبرو هستیم که مردم ما رو با این حرفا مشغول کردن. الان ببینید زندانیان سیاسی ما در چه وضعیتی هستن، در اون زندانهای مخوف دست و پنجه نرم میکنن با کرونا. من به ملت ایران میگم ملت، ما باید خودمون این حکومت رو بندازیم، برکنار کنیم. هیچ کس به ما کمک نخواهد کرد، هیچ دولتی به ما کمک نخواهد کرد. حتی آقای ترامپ وقتی میگه، وقتی که بر علیه این جمهوری کثیف صحبت میکنه، میگه اینها باید رویهشون عوض کنن.
گفتارش نوز کنن. نمیگه باید عوض بشن، باید کنار برن، باید براندازی بشن. یعنی آمریکا هم پی مساله خودشه، منافع خودشه. یعنی میگن اگر جمهوری اسلامی عاقل بشه، حق حقوق ما رو بده، اشکال نداره ادامه بده. ولی ما میگیم این جمهوری اسلامی باید براندازی بشه، باید برکنار بشه، حاکمیت مردمی، حاکمیت پارلمانی مردمی در ایران باید برقرار بشه، آزادی باید باشه، مردم باید آزاد باشن، حزب درست کنن و در پی اتحادیه‌های کارگری و صنفی باشن، در پی انجیوها باشن که بتونن نگهداری کنن از این آزادی ها، نگهداری کنن از دموکراسی. اما اینها ولکن نیستن، اینا مملکت رو چاپیدن، کوه ها رو فروختن، زمین ها رو فروختن، خاک رو میفروشن، آب رو میفروشن، همه جا رو از بین بردن، جنگل ها رو میسوزونن، ولی باز هم میگن ما هستیم. هیچ کس هم حق نداره حرفی بزنه، هر کی حرف بزنه میگیریم اعدامش میکنیم. جناب ارجمند گرامی، جناب علی میکروفون رو به دست بگیرید و شما بگویید، بفرمایید. بله، سپاسگزارم. صحبت‌های دوستان رو شنیدم، جناب دکتر کیانزاد تستالی. خب واقعا اینقدر مسائل ایران متفاوت و زیاد هست که آدم نمیدونه از چه چیزش حرف بزنه. یعنی اینقدر ناهنجاری هست تو ایران. من همین قبل از اینکه به برنامه رادیو بیام، در تظاهراتی که در مرکز شهر گاتنبرگ سوئد بود و منم حضور داشتم، در صورت ما از حقوق زندانیان سیاسی دفاع میکنیم به عنوان یک آزادی خواه. ما محکوم میکنیم اعدام های حکومتی رو در هر جای ایران. ما محکوم میکنیم که این کولبرهای زحمتکش کرد رو اینها که برای یه لقمه نان اینها در تیرس این حکومتی ها قرار میگن، اینا رو میزنن چه زمستون چه تابستون، فرق نمی کنه براشون. و اینها اصلا شمشیرها رو از رو بستن برای ملت ایران، ملت زحمت کش ایران. حقوق کارگران رو نمیدن و کارگران در اعتصاب هستن، پتروشیمی ها در اعتصاب هستن، پالایشگاه ها در حالت اعتراض هستن، ولی اینا گوششون بده کار نیست. اینها برای که بخوان افکار عمومی رو منحرف کنن، مرتب الان علم و پیک کتل اسلام رو بالا میبرن که عاشوراست و شما هر کاری دارین ول کنین، بیاین به عاشورا و تاسوعا برسین. خب این دقیقاً همین عقب افتادگیست که الان اینها بر مردم ایران حاکم کردن. و بعدم خیلی راحت برنامه تلویزیونیشون تمام شده همین چیزها و تمام شده همین تفسیرهایی که آمده آقای نشسته و تفسیر میکنه، انسان اصلا مو بر بدنش راست میشه. میگه که من اینا آیه قرآن نشون میده، آیه قرآن نشون میده. میگه نگاه کنید توی آیه میگه وقتی شما یک کسی از مخالفان رو میگیرید، فقط زودی راحتش نکنید بکشیدش، میگه انگشتاشو دونه دونه ببرین در حالی که زنده است. میگه بدنش رو تکه تکه بکنین قبل از اینکه بکشینش. و ما این کسانی که الان بر ما شورش کردن، اینا همین کسانی هستن که بر محمد هم شورش کردن، بر علی هم شورش کردن، و اینا باید اینجوری بر اساس قرآن اینا رو اینجوری کشت که آخوند بدنام دیگری اون بیشرف میگوید که از چه حدیثی هم میاره، میره از دین موسی حدیث میاره که باید به یهودی ها گوه آقا اگه موسای شما از این حرف ها زدین غلط ها کرده، خب برین واقعا عذرخواهی کنین. میگه موسا پیامبر آیین یهودی وقتی که بر دشمنانش غلبه پیدا کرد، به هر کدوم از سردارانش گفتش که به شما از این اسیرای زن یکی میرسه. آخونده داره تو تلویزیون دولتی ایران میگه اینو، میگه به هر کدوم از شما یکی میرسه. میگه تقسیم کردن، خوندم اتفاقا لهجهش ترکی آذربایجانی بود، خیلی جالب. واقعا اصلا اینا عجیبه. آبروی هر چی آذربایجانی است که الان ما صحبت از انقلاب مشروطیت کردیم که آقا انقلاب مشروطیت واقعا حرکتش در آذربایجان شکل گرفت.
و یه همچین جرسومای از آذربایجان میان به عنوان آخوند میشینن تو تلویزیون دولتی و با گویش آذربایجانی فارسی میگه اینا رو وقتی که تقسیم کردن زنا رو بینشون دیدن باز زن رو زمین مونده. گفت بهشون دوتا بدین. دوتا بهشون دادن. گفت دیدن تموم نمیشه. گفت سه تا بدین. به هر کدامشون میگه 10 تا رسید. 10 تا زن. از این اسیرا. میگه ما وقتی که انقلاب بهمن رو پیروز شدیم باعث این کار با مخالفینمون میکردیم. یعنی ضد انقلاب و طاغوتی ها رو زنانشون رو میگرفتیم بین خودمون تقسیم میکردیم. و مخصوصا میگه به ما آخوندا میرسه این زنا. خب شما نگاه کنید با چه ملتی شما رو چه آدمای با چه جانورانی آدم رو بروز. خب وقت شما میخواید اینها به دختران در بعد از انقلاب در زندان ها تجاوز نکنن. شما توقع داشتین که اینها رو در سال 67 نریزن توی استخر به اعدام کنن دست جمعی. اون وقت آقای موسوی که ایدول و رهبر یه عده جنبش سبزی هست، موسوی کردن در خانه خودش، ایشون آرشیتکته، خانه خودش هم آرشیتکتیش خودش کرده، در زمان شاه یادم هست در دانشگاه ملی ایشون رو دوش میذاشت آجر و خشت و اینجور چیزها که بره مسجد کنار دانشگاه بسازه. همین آقای موسوی که الان تو خانه خودش نشسته مطالعات خودش انجام میده، کاراش انجام میده، ولی مثلا آدم هایی مثل نوریزاد، آدم هایی مثل سید هاشم خواستار، نسرین ستوده، اینها تو گوشه زندان اوین با بیماری کرونا دارن سرکله میزنن، دست و پنجه نرم میکنن. آقای موسوی تو خونه خودش تو مبل خودش نشسته، کتابخونه‌اش هم پشت سرشه. به اصطلاح حالا ایشون زندانم هست. چه زندانی؟ این آدم میگوید در سال 67 من خبر نداشتم اعدامی ها رو. آخه دروغ از این بزرگتر؟ خودش آمدن میگن که آقا تو اون موقع رئیس جمهور خامنه‌ای بوده، خامنه‌ای آمده اعلام کرده که در زندان اینها رو به حکم آقای خمینی و با حکمی که به دست آیت الله اردبیلی داده قرار است که اینا اعدام دارن میکنن. میگه من اینو شنیدم، باز میگه من نداشتم. آخه تو بودی رئیس شورای ملی بود، رئیس شورای امنیت ملی بودی، بعد خامنه‌ای اومده گفته که اینا رو دارن اعدام میکنن، باز تو شما دروغ میگی به مردم، میگی که من خبر نداشتم. اون وقت یه عده جوان خام یا یک بشت آدم مأمور اینا میرن یا یه سری توده ای اکثریتی بدن، اینا میرن این آقای موسوی رو برجسته میکنن در سال 88. آقا بیاید که الان یه رهبر بزرگ ملیگرای دموکرات رو اینها گرفتند و میخوان بگیرن و فلان، یعنی 4 میلیون آدم، 3 میلیون آدم میاره تو خیابون به عنوان اعتراض، بعد میگه نه من میخوام ایران رو برگردم به دوران انقلاب، برین خونه تو. خودش هم الان تو خونه خودش نشسته. ببینید چقدر آدم بعد از این ماجرا کشته شدن. در نتیجه ایران واقعا یه دیگه جوشنده است. یعنی ما نمیدونیم واقعا آخر این قضیه کجاست. همین الان قبل از که بیام به این رادیو یه آقای از ایران به نام آقای رضا سلمانزاده برای من تعریف کرد، گفت پسر من 14 سالش بوده، 14 سال یعنی بچه، در تهران با گله زدن کشتندش توی تظاهرات آبان ماه. میگه من تا جان در بدن دارم مبارزه میکنم، چیزی ندارم دیگه دست بدم، پسرم رو کشتن. میگه من الان 2 ماه است دارم میدوم که بتونم یه وقتی از این رئیسی خونخوار جانور بگیرم که به اصطلاح ما وکلای جدیدمون رو معرفی کنیم به این دادگاه که آقا اینا وکلای ما هستن در ارتباط به کشتن بچه‌هامون. خب کشوری که یک بچه 14 ساله رو میکشه پاسخگو هم نیست و تازه
خامنه ای میاد با جسارت میگوید که تو این تظاهرات خیلی بسیجی کشته شده، زخمی شده. بر اساس گفته ها، بر اساس نوشته ها، یه چیز نزدیک 1500 نفر در آبان ماه گذشته کشته شدن تو ایران. هیچ کدوم خونخواهی نشدن. تازه کسانی هم که به خونخواهی فرزندانشون آمدن بیرون، دستگیر کردن، انداختن به زندان. نسرین ستوده رو در زندان اعلام کرده که آقا این زندانیان سیاسی در خطر بیماری و ویروس کرونا هستن و من اعتصاب قضا میکنم. این زن شجاع دلاور، برای که بتونن بشکننش، دخترش رو رفتن گرفتن آوردن و بعد که مادر رو تحت فشار بذارن که آقا ببین اگه بخوای دنبال کارتو بگیری با دخترتو هم گرفتیم. نسرین ستوده، این زن شجاع، یک زن 50 کیلویی، به اندازه یک شیر درنده این قدرت داره این زن. میگه من میدونستم اینا میخوان من رو تحت فشار قرار بدن و میدونستن، خودشونم میدونستن که با این کار موفق نمیشن، نشدنم. به قید زمانت دختر آزاد کرد، دختر نسرین ستوده رو به قید زمانت آزاد کردن. یعنی اینها به اندازه واقعا رجاله هستن و به اندازه اینها انسانهای پلیدی هستن که براشون فرق نمی کنه که یک دختر 16 ساله رو بگیرن ببرن و بعد با قید ضمانت ازش آزادش کنن، وثیقه آزادش کنن، برای که مادر رو در زندان تحت فشار بذارن که آقا تو به عنوان یه حقوقدان که داری در زندان هم از حقوق زندانیان سیاسی دفاع میکنی، این حق رو نداری. اون به اینا تو دهنی زد، نسرین ستوده، که من میدونستم شما میخواین این کار بکنین که من رو وادار کنین که سکوت کنم، ولی موفق نمیشین چون من وظیفه انسانی رو دارم انجام میدم. آفرین به تو این زن، آفرین به تو و کسانی که در ردیف تو هستن. دکتر سلطانی، شما، شعله سعدی، نوریزاد، خانم دکتر پورفاضل، آقای هاشم خواستار و ده ها نفر دیگه در این ردیف که اینها حکم اخراج خامنه‌ای رو از حکومت دادن، اینها حکم ممنوعیت حکومت اسلامی رو دادن، اینها اعلام کردن این حکومت باید بره و پاشم وایسادن. پسر نوریزاد رو گرفتین بردین و 5 سال بهش زندان دادین، آیا تونستین اون مرد رو تسلیم کنین؟ تازه الان اومدین بهش حکم دادین که ایشون 1 سال باید در طبس تبعید بشه. اون آمد تو دادگاه به شما گفت بابا من رو اگر حکم اعدام کمتر بدین قبول ندارم. یعنی شما رو به هیچ میگیره. زنده یاد امیر انتظام، می اومدن در سلولشو میزدن میگفتن بیا بیرون اینجا بشین دم در سلول چون قرار ببریم تو رو اعدام کنیم. امیر انتظام میگفتش که من برای مسئله مهم نبود که اعدام بشم یا نشم. میگم میدونستم اینا فشار روانی هست بیشترش. میگم من میشستم دو تا زبان رو تو همون مدتی که 8 ساعت 6 ساعت منو پشت سلول نگه میداشتن که من به اصطلاح قرار برم کارا رو انجام بدن من ببرن اعدام کنم. امیر انتظام، این مرد دلاور صحنه سیاسی ایران، این مرد میگه من پشت سلول زندان میشستم زبان فرانسه و زبان اسپانیایی رو تمرین میکردم و به ریش اونا میخندیدم. بعد از 6-7 ساعت میومدن به من میگفتن که نه امکانات نبود و حالا شما فعلا حکمت اجرا نمیشه و برات میگردیم به سلوله. میگم من برمیگردم به سلول. شما با یه همچین آدمایی طرفین، اینا که تو زندانهای حکومت اسلامی به عنوان زندانیان سیاسی هستن، اینها از چیزی کوتاه نمیان. اینها ایستادن که حق حقوق ملت و حق حقوق خانوادار مردم رو بگیرن. شما نمیتونی اینا رو بشکنی و در نتیجه شما تنها کاری که دارین میکنین هستش که همه شما رفتین قایم شدین، این برابر خودتون رو قایم کردین آخونده و مردم رو دادین دم تیر، مردم رو گرفتار کردین با بیدارویی و بیماری کرونا و فقر و بدبختی و تنگ دستی و همه با 2 جور 3 جور کار کنن تا بتونن نان شبشون رو در بیارن و
و در نتیجه مردم رو گرفتار کنید که اینا نتونن به اعتراض دست بزنن. ولی مطمئن باشید، مطمئن باشید، مردم ایران نشان دادن، از دوران انقلاب مشروطیت نشان دادن که مردم به دنبال عدالت خواهی، اون زمانی که رسید به اون جایی که باید این عدالت خواهی رو واقعا یک پارچه انجام بدن، انجام میدن. مطمئن باشید. من نوشته ای رو دارم الان براتون میخونم، چند دقیقه، یه دو دقیقه است، اجازه میخوام از دوستان که اینو من فقط خیلی مهم هست بخونم. دقیقا آدم خیال میکنه که خامنه ای آمده درست جای محمد علی شاه قاجار قرار گرفته. ببین، محمد علی شاه قاجار وقتی که ستارخان و باقرخان و وقتی که میرزا جهانگیرخان شیرازی و ملک المتکلمین و دولت آبادی و سران مشروطیت اعتراض کردن و گفتن که تو حق نداری که مجلس به گله ببندی، مجلس ببندی، این مجلس حاصل زحمت مشروط خان ایران است، ببینید چی گفت. نوشته ملت غلط میکند ما را نخواهد. خوب ملت توجه کنن دوستان من، ببینید این حرفاش با خامنه یکی هست یا نیست، با 114 سال اختلاف. ملت غلط میکند ما را نخواهد، رعیت را چه به سرکشی، رعیت را چه به استنطاق، یعنی استنطاق یعنی محاکمه کردن، چه به استنطاق صاحب قران، صاحب قران یعنی پادشاه، رعیت را چه به فریاد حق طلبی، یعنی حق طلبی جرمه، رعیت غلط میکند ما را نخواهد، رعیت گوسفند و ما شبانیم، سایه ماست که آرامش میدهد، نعمت ارزانی میدارد و دفع بلا میکند، ما این که آبرو میدهیم، ما این که مالک ایرانیم. این بیشرف میگه ما مالک ایرانیم. این مردک ترکمنی که از صحرای کجاها آمده بود و این ایران رو گرفته بود، میگوید ما صاحب ایرانیم. این محمد علی شاه قاجار مالک ایرانیم. خون جواب آزادی است. رعیت غلط میکند اعتراض میکند، غلط میکند دیوال مظالم میخواهد، غلط میکند مشروطه بخواهد، رعیت غلط میکند ما را که زینت کشوری محکوم کند. و همین حرفا رو خامنه‌ای داره میزنه، میگه من از جانب خدا و پیغمبر اومدم زینت کشورم، شما حق ندارید اعتراض کنید به من. غلط میکنند مشروطه بخواهد، رعیت غلط میکنند ما را که زینت کشوریم محکوم کند. به خدای عهد و واحد قسم، دستور داده ایم به قزاق ها هر که نافرمانی کرد امانش ندهند، هر که فریاد مشروط خواهی سرداد پوستش را کنده کاه پر کنند، یعنی پوست اینا رو بکنن توش بکنن پر از کاه. ما رعیت سر به زیر میخواهیم، ما رعیت بله قربان میخواهیم، ما رعیت کرکور میخواهیم. این حرف محمد علی شاه قاجار هست در 114 سال پیش، یه خورده بیشتر، دو سال بعدش، 112 سال پیش این غلطهای زیادی رو کرده. همین حرفا رو الان خامنه‌ای میزنه، میگه ما صاحب کشوریم، روحانیت صاحب کشوره، من از جانب خدا اومدم، هر کسی مخالف من حرف زد برین بگیرین بکشین، صرف بریزیم تو گلوش. ولی ملت ایران همون جوابی رو که به محمد علی شاه قاجار داد، که در زمان عین همین پوتین کنونی تزارهای روسیه بر سر کار بودن، ولی مردم شجاع ایران از همون آذربایجان بلند شدن بر علیه همین آدمی که در آذربایجان بزرگ شده بود، در تبریز، یعنی محمد علی شاه، بر علیهش کار کردن. ستارخانی پیدا شد، باقرخانی پیدا شد، ملک المتکلمینی پیدا شد، طالبوف تبریزی پیدا شد و افراد دیگر آمدن و قیام کردن، حرکت کردن، تهران رو گرفتن، مشروطیت رو پاس گرفتن. همین کار رو دوباره مردم ایران خواهند کرد، از آذربایجان، از فارس، از سیستان و بلوچستان، از خراسان، از فارس، از اصفهان، بختیاریا، خواهند گرفت شما رو، خواهند. شما مطمئن باشید که مردم اختیار عمل رو از شما میگیرن، نمیگذارن این حرفایی رو که
این محمد علی شاه قاجار برای تمام این اسلامی‌ها بگم، محمد علی شاه قاجار زمانی که از ایران فرار کرد، پسرعمش که دکتر مصدق بود به دیدارش نرفت در ترکیه. بعد که آمد این مرد از ترکیه آوردنش به فرانسه، همین محمد علی شاه قاجار رفتن با هیتلر ساختن، خانه‌شون رو در اختیار هیتلر گذاشتن. مردم فرانسه از اینا متنفر بودن و بعد این آدم نتوانست در فرانسه بمانه، رفت در ایتالیا و در شهر پیزا با بیماری قند، با فلاکت، با بدبختی، با دریوزگی همین محمد علی شاه قاجار مرد. حالا شما خیال میکنید برسر رهبران ایران چه خواهد اومد؟ از اینا بهتر خواهند شد؟ نه. مطمئن باشید شما جوانان این کشور رو کشتید، مردم ایران رو کشتید، مردم ایران رو از بین بردید. مشروطیت که حاصل زحمات آزادی خواهان ایران بوده ازشون گرفتید، حکومت امام شیعه رو درست کردید. مردم اینها رو از شما پس خواهند گرفت. ببخشید حرفای من طولانی شد. سپاس از شما جناب ارجمند. بله شما در مورد این فرمودید که مردم اینها رو پایین خواهند کشید، مردم جلوی اینها ایستادن. من اجازه میخوام یک ویدیویی رو خیلی کوتاه از کارگران هفت تپه اینجا شیر کنم. آقای جهانگیری، آقای جهانگیری که در میاد میگید نمایندگان مجلس، چرا با کارگرا جلسه میذارید اینا پررو میشن؟ صد مطالباتشون میره بالا. پررو توی بقی توی، مگه ما بلیط سفر به پاریس میخواییم اینجا جمع شدیم؟ ما میگیم حقوق و مطالباتمون رو بدیم، مگه چیزی غیر از این خواستیم؟ دولت بی تدبیر و ناامید کننده، دولت سرمایه داری، دولتی که فکر میکنی کارگر برده توه، برده داری هنوز تو ایران از بین نرفته متاسفانه. به کارگر به چشم ابزار کار نگاه میکنن که تا زمانی که سر پا ازش استفاده کنن، زمانی که هم که از کار افتاد پردش بدن بیرون. اینطور نیست. ما ایستادیم تا اینجا خودسازی از اینجا بره، تا نره ما کم به خیابون میمونیم. با عرض سلام خدمت تمام همکاران عزیز، دو کلمه وقتتون به دو دقیقه میگیریم و یه چهار کلمه عرض داریم با همه مسئولینی که تا الان هنوز که هنوز در چشمشون رو همه ما بستنه. ما اصلا حساب نمی کنن که کارگر یه بچه این منطقه نیستیم. همین الان آقای که اومده با هیئتش اومدن به خاطر معلومه چی اومده، کار حتی که راحت تر کنن، پولش آزاد کردن، یه همه مال این مملکت خود، هیچ کاری بهش نکردن. ما از دولت مردان خواستیم حمایت میکنن. کارگری مطالباتمون همه مونده رو زمین. دل به این خوش نکنن که دو ماه حقوق بعد از پنج ماه ما تو خیابون نشستیم. یارانه شکر بود یا خودشون دادن، هر کی بهش داده. از دعوی پنج سال ما داریم باش بدبختی میکشیم. تک تکمون پرونده برامون درست کردن. آقای مسئولی که اگه راست میگه پرونده هایی که هممون رو جلسه دارم انشالله جواب مثبت بگیره. هرچند امیدی نیست. ما به هر کس امید بستیم، جوابش نامیدی بود. ما 70 روز فرماندارمون چشم بستیم، ولی جوابش جوابی نداد. ما هستیم تا جواب خودمونو بگیریم، تا خصوصی سازی از شرکت بره. بله، این اوضاع این ایران ماست. این کاریست که این حکومت با ملت حقیقتا زحمتکش و از هر جهت صبور و از هر جهت موافق با دموکراسی و آزادی میکنه.
یعنی اینها هیچ گونه اثری بر اینها نداره. باید اینها رو از اون اریکه قدرت پایین کشید، باید براندازیشون کرد، باید اینها رو محاکمه کرد. با صحبت‌های مهربانانه دوستانه اینها جریتر میشوند و اینها در واقع فشارها رو بیشتر میکنند. من از جناب بهرامی عزیز خواهش میکنم، شما تا به حال تعامل کردید، میکروفون رو لطفا شما دست بگیرید و بیانات خودتون ایراد کنید. من میدونم که حرف بسیار دارید و زمان هم با شماست، بفرمید. سپاسگزارم جناب دکتر آوار، درود میگم به شما و درود میگم به یکایک که بینندگان و شنوندگان این گفتگوی سیاسی این هفته که صدا و تصویر ما رو از طریق شبکه‌های اجتماعی رادیو بیداری و یا رادیوی براندازان رادیو نارمک میبینند و میشنوند. در ابتدای صحبت ها من اجازه میخوام که مراتب تسلیت قلبی خودم رو به خانواده وکیل سرفراز مدافع جناب دکتر عبدالفتاح سلطانی و همسر ایشون بانو محسومه دهقان اعلام بکنم. دقیقا مرداد ماه 2 سال پیش بود که جوان برنای ایشان، دختر ایشان هما سلطانی، در سن 27 سالگی اعلام شد که به خاطر ایست قلبی دار دنیا رو وداع گفتن، که واقعا جای بسی ناامیدی و غم داره برای ما. و عرض به حضورتون که لازم هستش که در مورد این ماجرایی که معروف شده در رسانه ها به عنوان مکانیسم ماشه، با توجه به اینکه وقت خیلی کمی هم داریم، من کوتاه صحبتی بکنم و یک سری اطلاعات رو به بینندگان و شنوندگانمون بدم. اگر که دوستان به خاطر داشته باشن و اخبارها رو پیگیری کرده باشن، حدوداً بیش از 2 ماه پیش، تقریباً 9 هفته پیش بود که در یکی از بمانده آخرین گزارش سازمان انرژی اتمی، آقای رافائل گروسی اعلام کرده بود که ذخایر اورانیوم غنی‌سازی شده در ایران بیش از 8 برابر حد مجاز هستش و اعتراض کرده بود که ایران کماکان اجازه دسترسی به 3 سایت اساسی و مهم اتمی رو به بازرسان آژانس نداده و بعد از اون 2 هفته به ایران مهلت دادن که در این مورد همکاری با آژانس بکنه، که همکاری صورت نگرفت و 30 خرداد سال جاری 99 شورای حکام آژانس انرژی اتمی قطعنامه‌ای که به وسیله ترویکای اروپایی یعنی فرانسه، انگلیس، آلمان تقدیم شده بود در مورد محکومیت ایران تصویب کردند، که این قطعنامه با 25 رأی موافق، 7 رأی ممتنع و 2 رأی مخالف، که اون 2 رأی مخالف هم شوربختانه و البته خب قابل پیشبینی هستش چه کشورهایی بودن، روسیه و چین، دشمنان درجه 1 و قسم خورده ملت ایران بودن که به این قطعنامه رأی منفی دادن. پس از اون در البته خب بعد بگم پیش از اون در 14 ژانویه 2020 ترویکای اروپایی در اعتراض به عدم همکاری ایران با سازمان انرژی اتمی و پله به پله خارج شدن از قرارداد برجام و زیر پا گذاشتن اون محدودیت‌های برجام، مکانیسم ماشه رو فعال کردن. یعنی ابتدا کشورهای اروپایی بودن که مکانیسم ماشه رو فعال کردن پیش از آمریکا، ولی گفتن ما فعلا قادر نیستیم که این موضوع رو به سازمان ملل ببریم. و در 2 روز گذشته وزیر امور خارجه آمریکا هم اومد و رسما درخواست مکانیسم ماشه رو داده، که در واقع چیزی که به عنوان مکانیسم ماشه معروف هستش در ایران در واقع راه اندازی سازوکار حل اختلافات هستش. و الان یک سری از روزنامه های طرفدار جمهوری اسلامی، به خصوص روزنامه آیت الله ها و در واقع سایت شبکه خبررسانی آیت الله ها در بریتانیا،
که به وسیله مالیات مردم بریتانیا داره اداره میشه و من شرمنده هستم که نمیتونم اینجا اسمشو بیارم به خاطر مشکلات حقوقی که حتما گریبانگیر من میشه و همینطور صدای جمهوری اسلامی در آمریکا این حرکت آمریکا رو زیر سوال بردن و اینو از طریق حقوقی ناکافی و ناوارد میدونن. من به دوستان پیشنهاد میکنم که حتما به وبسایت وزارت امور خارجه یا به وبسایت سازمان ملل و یا خود وبسایت سازمان انرژی اتمی برن و در بخش سازوکار مربوط به حل اختلاف وقتی که قرارداد رو نگاه بکنن، در آنجا چیزی که در ایران به 5 به علاوه 1 موسوم هست، 3 به علاوه 3 نوشته شده که در واقع 3 ابرقدرت اروپایی هستن به علاوه 3 عضو دائم شورای امنیت که در اینجا آمریکا و روسیه و چین هستش و آمریکا در اینجا نه به عنوان امضا کننده برجام بلکه به عنوان یکی از 5 عضو دائم شورای امنیت که قطعنامه واپسین که تعلیق ها رو به حالت که تحریم ها رو به حالت تعلیق در می آورده اکنون شکایت کرده به خاطر اینکه شرایطی که در اون قطعنامه قید شده از طرف ایران و همپیمانانش زیر پا گذاشته شده و با توجه به سابقه درخشانی که جمهوری اسلامی در خرابکاری داره و آخرین اونها همین تایید نکردن FATF هستش و قطعنامه پالرمو که در مورد عدم حمایت از سازمانهای تروریستی هستش، این که این کشورهای اروپایی که اکنون رأی ممتنع دادن به قطعنامه پیشنهادی آمریکا در مورد تحریم تسلیحاتی ایران مثل روسیه و چین نبود که رأی منفی بدن، یعنی اینکه ما نه طرفدار آمریکا هستیم نه طرفدار جمهوری اسلامی هستیم، در این مورد ما بی‌طرف هستیم. این کشورها بخواهند که مخالفتی یا مانعی برای به وجود آمدن اون اتوماتیک قطعنامه ها و یعنی اتوماتیک مکانیزم ماشه داشته باشن بعید هستش و بعد مردم ها بدونن که در اینجا دوست واقعی ملت ایران کشورهای آلمان، فرانسه، انگلیس، روسیه و چین نبودن و این کشورها همواره مستقیم و غیر مستقیم تمام تلاش خودشون رو برای حفظ و بقای جمهوری اسلامی انجام رسوندند و ضررش رو هم همینطور که عزیزان نام بردن یکایک مردم ایران با جان و مال و زندگیشون پرداخت کردن که نمونه آخرش هم که مثال زدن بانو مهراوه خندان هستش، دختر بانو نسرین ستوده که تنها به جرم اینکه مادرش نسرین ستوده هستش دستگیر کردن و به اون صورت وحشیانه باش برخورد کردن و این نوید رو من به همیهنان من میدم که این روزگار سختم به زودی تمام خواهد شد و ما تا آزادی و رهایی فاصله زیادی نداریم. سپاسگزارم جناب دکتر آوار و من با توجه به اینکه وقت برنامه هم تمام شده میکروفون رو تقدیم شما میکنم و از همینجا از شنوندگان و بینندگانمون خداحافظی میکنم. بدرود. سپاسگزارم از شما جناب گویا بهرامی عزیز و از بیاناتون، چون این واقعا امر مهمی است، این جریان ماشه و بهتر است که همیهنان ما بدونن که این جریان چیه و چه خواهد شد. به هر صورت من از دوستان سپاسگزاری میکنم که امروز وقت گذاشتن تشریف آوردن و تونستیم کنار هم باشیم و یک گفتگویی داشته باشیم که شاید برای همیهنان ما تا حدودی اطلاع رسانی بکنه و آنها رو در این مورد در جریان کارهایی که در دنیا پیش میاد و پیش آمده به خصوص در رابطه با ایران در جریان باشد. باز هم سپاسگزاری میکنم از همیهنان گرامی که این برنامه رو دیدند یا خواهند دید و امیدوارم که مورد پسندشون قرار بگیره. به دوستان بدرود میگم تا هفته آینده و امیدوارم که ایران ما هرچی زودتر از چنگ این تبهکاران حرفه‌ای و این مافیا و این فاشیست ها آزادی پیدا کنه و ملت ایران بتونه حقیقتا به اون میخوام بگم ارزش و اهمیتی که داشته دوباره برسه. سپاس از شما. بدرود.
تا هفته آینده.